الله عزیز. هر چیز عزیز را فدای الله عزیز بکنیم. هر چیز عزیز را فدای الله عزیز بکنیم. متاسفانه تو همین جام جهانی خیلی چیزا ثابت شد. من تو عروسی رمکنم گفتم آدم بود که مسلمان 500,000 تومان خرج کرد تو همین چند روز مسابقات فوتبال جام جهانی. ریسیور خرید، اون دشش رو عوض کرد، آنتن جدید خرید، تلویزیون رنگی بزرگ 50 اینچ خریده، 500 بعضی 200 میلیون خرج کردن که فوتبال بازی رو ببینن. موقع نماز الان مسابقه خیلی حساسه، آرژانتین با نمیدونم فلان داره، ولی میگی برای کلاس قرآن 2000 تومان بدید، پول نداره پسرش. از ملاها عیب میگیرن، ملاها دارن پول میگیرن. یک کلری به مسجد بدید، فقیر نداره. خیلی ها بلیط گرفتن رفتن. وقتی تیم ملی ایران گل خورد و حذف شد چه جنجال هایی برپا نشد، کسی جواب سلام کسی نمیداد. الله عزیز. نتیجه چی بوده در زندگی ابوبکر؟ چه بوده رضی الله عنه؟ وقتی که رسول الله گفت صدقه بدید، ابوبکر کل زندگیشو گذاشت اونجا. نگاه تو چشم ابوبکر کرد، گفت تو خونه برای زن و بچت چه گذاشتی؟ گفت ترکت لهم الله و رسوله، برای زن و بچم خدا و رسول خدا گذاشتم. حضرت عبدالرحمن ابن عوف یک قافله 700 تا شتر رو یک جا در راه خدا در مدینه انفاق کرد و گفت که من میخوام روز قیامت دوان دوان وارد بهشت بشم. الله عزیز، بهشت عزیز، رضای خدا عزیز. هر چیز عزیز و دوست داشتنی رو فدای الله بکنید و هیچ موقع به غیر الله قسم نخورید به عنوان دوست داشتنی و عزیز. بعضی موقع بعضی مسلمان ها میخوان قسم بخورن، میگه سر فرزند عزیزم، جان مادر عزیزم که دوستش دارم، مادر سرطان میگیره، فرزند سرطان میگیره. بچه و زن و مادر رو عزیزتر از خدا نکن بهش قسم بخورید. قسم فقط به الله، والله بالله تالله. هر عزیزی عزیزتر از خداش کردی، همون سبب رنجشت، سبب دور شدنت از خدا و سبب درد و رنجت و گرفتاری در دنیا می شود. قسم فقط به الله، نذر فقط به الله، سوگند فقط به الله، قربانی فقط برای الله، هدایت فقط از الله طلبیدن، شفا از الله طلبیدن، اولاد از الله طلبیدن. با گل خوردن و نمیدونم پارچه باد زدن کسی بچه دار نمی شود. اذا مرضت فهو یشفین، ریشه همه اعتقادات خوب تو قرآنه. اذا مرضت فهو یشفین، اگر مریض شدم اون طبیب منه، اون منو شفا میده. مسائل اعتقادیمونو درست بکنیم. الله عزیز. ابراهیم گفت چه ثمراتی به همراه داشت. الله عظیم. اون قسمت الله باید دوست داشتنی باشه تا دلت فقط متوجه الله باشه. هرچی که الله میپسنده و عزیز نزد الله و دوست داشتنی است، اگر پیش تو هم سخته باید تابع خودت تابع الله بکنید دلت و اون را بپسنده.